وقت بخیر دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من. مریداتم بافتنی، آموزش بافت این دسته گل که بعد به این شکل ازش میتونید یه عروسک در بیارید رو میخوایم با هم ببینیم. اگر همین الان وارد پیجم شدید حتما کلید سابسکرایب رو فعال بکنید. کلی آموزش رایگان داخل پیجم هستش. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. من از قلاب شماره 3 دارم استفاده میکنم. نخم هم نخ یارن آرت جینز هستش. میام در ابتدای کار یک حلقه جادویی و یه تک زنجیره میزنم. داخل این حلقه جادویی رو من با 6 تا پایه کوتاه پر میکنم. 1 2 3 4 5 و 6. نخم رو میکشم و حالا میام به این قسمت اول یک پایه کوتاه میبافم. من این قسمت رو با مارکر مشخص میکنم که چون میخوام حالت دور زدن باشه و بست نمیزنم و تک زنجیره، اولین پایه‌ام رو گم نکنم. ما 6 تا پایه داشتیم، پس در این رج روی هر پایه 2 تا میبافیم و تبدیلش میکنیم به 12 تا. پس 1 2 میرم داخل بعدی، 1 2 میرم روی بعدی، 1 2. به این ترتیب میبافم و تعداد پایه های من تبدیل میشه به 12 تا. در رج بعد بیام مارکر رو برمیدارم، طبق قانون گردبافی 1 دونه میبافم، بعدی افزایش 2 تا، دوباره 1 دونه میبافم، بعدی افزایش 2 تا. تعداد پایه های من در این رج به 18 تا میرسه. 1 دونه به صورت تکی، بعدی 2 تا. به این ترتیب ادامه میدم. دوباره رسیدم سر رج، مارکر رو بر میدارم، این بار 2 تا میبافم، 2 تا به صورت تک، مارکر رو میذارم، بعدی 2 تا، دوباره 2 تا به صورت تک، بعدی 2 تا. به این ترتیب ادامه میدم. تعداد پایه های من به 24 تا میرسه. به انتهای رج رسیدم. رج بعد این بار 3 تا به صورت تک میبافم. 1 2 و 3. و حالا 2 تا به صورت تک، دوباره 1 2 3. ترجیحاً سعی کنید صورت این عروسک رو به رنگ تقریبا صورت استفاده کنید. من در این رج تعداد پایه هام رو به 30 تا میرسونم. خب به انتهای کار رسیدم. ببینید الان 1 2 3 4 5 رج ما بافت رو ادامه دادیم. حالا میام رج 6 تا رج 10، یعنی 4 رج من فقط ساده بافی میکنم، یعنی روی هر پایه 1 پایه کوتاه میبافم. پس 30 تا پایه است. 30 تا پایه رو فقط روی هر پایه من 1 پایه میبافم. پس 4 رج من میبافم، یعنی تا انتهای رج 10 و بعد برمیگردم. خب من بافت رو ادامه دادم. الان در واقع 10 رج بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. حالا در این رج ما باید کاهش انجام بدیم. میام
3 تا پایه رو به صورت تک میبافم. 1 2 و 3. حالا کم میکنم 2 تای بعدی رو. ببینید این 2 تا گندمی رو میام قسمت جلویی رو میگیرم به این شکل، به این حالت و بعد یکی میکنم. دوباره 1 2 3. 2 تای بعد رو قسمت گندمی جلو رو میگیرم و به این شکل کم میکنم. به این ترتیب تعداد پایه های من در این رنج به 24 تا میرسه. پس بافت رو ادامه میدم. خب من ادامه دادم. حالا در این رنج این بار 2 تا میبافم به صورت تک. 1 2 و دوباره 2 تای بعدی کاهش. دوباره 1 2 به صورت تک، 2 تای بعد کاهش. دوباره 1 2 2 تای بعد کاهش. به این ترتیب تعداد پایه های من به 18 تا میرسه. خب به انتهای کار رسیدم. دوباره کاهش باید انجام بدیم. این بار یه دونه به صورت تک میبافم. مارکر رو میذارم و 2 تای بعد رو به این شکل میگیرم و کاهش. دوباره یه دونه به صورت تک، 2 تای بعدی کاهش. تعداد پایه های من در این رنج به 12 تا میرسه. خب ببینید من داخل این سرش رو با ویسکوز پر کردم یا همون پشم شیشه. حالا در این رنج که میشه رنج 14 شروع میکنم. این 12 تا پایه رو میام از این گندمی پشتی رو میگیرم و پایه کوتاه میبافم. پس فقط این کار رو انجام میدم. روی این 12 تا دوباره میرم پشتی رو میگیرم و میبافم. ببینید از این گندمی میرم پشتی و میبافم به این شکل. بافت رو ادامه میدم. خب به انتهای کار رسیدم. حالا در این رنج روی کل پایه ها فقط پایه کوتاه میبافم. پس کل گندمی رو میگیرم و میبافم. دوباره میام اینجا کل رو میگیرم روی 12 تا به این شکل میبافم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. حالا میام نخ سفید رو قرار میدم. دیگه با این کاری ندارم. میام از اینجا به این شکل این قسمت 2 تا رو میگیرم. این نخ هم اینجا میمونه. میام با نخ سفید بافتم رو شروع میکنم. روی هر پایه من باز یک پایه کوتاه میبافم. 2 رنج باید این کار رو انجام بدیم. حالا این نخ صورتی رو میکشم و باید اون نخ رو کاتش کنم. پس شروع میکنم 2 رنج روی هر پایه من یک پایه میبافم. به این حالت ادامه میدم. خب ببینید من در واقع رنج 16 و 17 رو ساده بافی کردم. حالا در این رنج ما باید گندمیایی قسمت جلو رو بگیریم. پس ما با قسمت جلو کار داریم. اینجا
در واقع در رج 18 من میام قسمت جلو رو میگیرم و 2 تا میبافم. در واقع داخل هر پایه 2 تا بافته میشه. افزایش داریم، 12 تای ما تبدیل میشه به 24 تا. ببینید دوباره میام اینجا، از این گندمی قسمت جلو میگیرم و 2 تا میبافم. دوباره میرم رو بعدی، 2 تا. دوباره روی بعدی، 2 تا. بعدی، 2 تا. به همین ترتیب ادامه میدم. خب در این رج میام 2 تا دونه ساده میبافم. به صورت معمولی کل پایه رو میگیرم و بعدی 2 تا. افزایش، دوباره 2 تا به صورت تکی و بعدی 2 تا افزایش. به همین ترتیب ادامه میدم و تعداد پایه های من به 32 تا میرسه. خب من تا انتها بافت رو انجام دادم، رسیدم سر رج. این بار میخوایم روی این 32 تا پایه های بلند ببافیم. میام در ابتدای کار 2 تا زنجیره میزنم. حالا میام داخل پایه ها و شروع میکنم به بافتن پایه بلند. روی هر پایه من 1 پایه بلند میبافم. 32 تا الان پایه دارم، پس 32 تا پایه بلند باید در انتهای کار داشته باشم. پس به این شکل بافت رو ادامه میدم. به این حالت. خب من بافت رو ادامه دادم. حالا میرسم به این 2 تا زنجیره. میام این قسمت بس میزنم، دیگه مارکر نمیچسبونم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، شروع میکنم همین جایی که 2 تا زنجیره زدم اول 1 پایه بلند میبافم. حالا 3 تا پایه بلند میبافم تک. این اولی، میرم رو بعدی میشه دومی، رو بعدی میشه سومی. حالا میام اینجا 2 تا پایه بلند میبافم، یعنی افزایش. دوباره 3 تا پایه بلند روی بعدی 2 تا. به این شکل تا انتها ادامه میدم و تعداد دونه های من به پایه هام به 40 تا میرسه. خب من به انتهای کار رسیدم. حالا میام به دومین زنجیره بستم رو میزنم. 2 رج ما فقط باید ساده بافی بکنیم، یعنی 40 تا پایه رو ما باید ساده بافی کنیم. در ابتدای کار 2 تا زنجیره و شروع میکنم به بافت 40 تا پایه. پس 2 رج، در واقع رج 22 و 23 ما باید ساده بافی کنیم. روی این 40 تا پایه فقط بافت انجام میدم. به این شکل. پس میبافم، 2 رج رو برمیگردم. خب من 40 تا رو 2 رج بافتم. میخوام رج 24 رو شروع بکنم. میام به این قسمت بستم رو میزنم. حالا میخوام از این گندمیا فقط قسمت جلو رو ببافم و 3 تا پایه بلند داخل هر پایه. پس میام اول 2 تا زنجیرم رو میزنم، میام از همینجا قسمت جلویی رو میگیرم و 3 تا پایه بلند داخلش میبافم. 2 تا زنجیره حساب نمیشه. 40 تا پایه است، پس باید 40 تا به این شکل ببافم. دوباره میام گندمی بعدی قسمت جلو رو میگیرم و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره ببینید قسمت جلویی رو میگیرم و 3 تا پایه بلند میبافم. یک، 2 و 3. دوباره ببینید
به این شکل میگیرم و 1 2 و 3. به این ترتیب تا انتها میبافم. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم. حالا در این رج ببینید اینجا الان به این شکله. میام 2 تا زنجیره میزنم، کار رو بر میگردونم، میام از این قسمت پشت کار، ببینید الان میام از اینجا میگیرم و شروع میکنم به بافت 3 پایه بلند. 1 2 و 3. دوباره میرم روی بعدی. 1 2 و 3. دوباره میرم روی بعدی. 1 2 و 3. دوباره میام اینجا. 1 2 و 3. به همین ترتیب روی این خطوط پشتی بافت رو 3 تا انجام میدم. خب من روی تمام پایه ها بافتم. حالا میام یه تک زنجیره میزنم و نخم رو کات میکنم. حالا نخ رو میبرم از اینجا پشت این قسمت پنهان میکنم، یعنی به این شکل میگیرم به این حالت و عبورش میدم. دوباره به این شکل میگیرم و عبورش میدم و بعد نخم رو کات میکنم. خب حالا به این شکل که هست من میام این کار رو بر میگردونم، میام این خطوطه که اینجا تشکیل شده این خطوط رو میام نخم رو دوباره وصل میکنم از اینجا به این شکل عبورش میدم و 2 تا زنجیره میزنم. دوباره همینجا یک پایه بلند. روی بعدی 2 تا میبافم. 1 و 2. دوباره میام روی بعدی یه دونه. دوباره روی بعدی 2 تا. به این ترتیب تعداد پایه های من به 18 تا میرسه. دوباره یه دونه تکی، بعدی 2 تا. خب به انتهای کار رسیدم. میام این قسمت بستم رو میزنم، این بار دوباره 2 تا زنجیره که حساب نمیشه و 2 تا پایه به صورت تک. الان 18 تا پایه شده. در این رج الان این بعدی افزایش، در این رج میشه 24 تا. دوباره 1 2 و بعدی 2 تا. دوباره 1 2 به صورت تک، بعدی افزایش 2 تا انتها ادامه میدم. به انتهای رج رسیدم. میام دوباره بستم رو میزنم، باز 2 تا زنجیره میزنم که حساب نمیشه. این بار 3 تا پایه بلند میبافم به صورت تک. 1 2 و 3 و 2 تا. تعداد پایه های من به 30 تا میرسه. پس دوباره 3 تا به صورت تک. 1 2 و 3 و 2 تا.
تا انتها به همین شکل ادامه میدم. خب ببینید دوستان، من بستم رو زدم و نخم رو داخل پنهان کردم از داخل این کار. بریم حالا چشم عروسک رو ببافیم. برای بافت چشمش من از نخ قهوه‌ای دارم استفاده میکنم. میشمرم از این بالا 8 رج میام پایین. 1 2 3 4 5 6 7 8. میام این قسمت از پشت سر نخ رو وارد میکنم و میام اینجا به این شکل نخ رو مقدار میکشم. حالا میام اینجا یه پایه رد میکنم، میام این داخل و بعد میام اینجا به این شکل و بعد سوزن رو از این قسمت عبورش میدم و به این شکل یه مقداری نخ رو میکشم که این ایستایی خوبی داشته باشه به این شکل. و حالا از کنارش میام 1 2 3 تا رد میکنم، میام روی 4می به این شکل. حالا میام دوباره یه دونه رو رد میکنم، اون قسمت رو میام اینجا و از اینجا به این شکل میام بالا و به این حالت نخ رو عبورش میدم به این شکل. و بعد میام از کنار دوباره برمیگردم همین قسمت اول به این شکل و نخم رو در میارم به این حالت. یه مقداری بهش شکل میدم، این رو هم میکشم اینجا رو هم یه مقداری و به این شکل چشمش شکل. حالا نخو از پشت میام به این شکل گره میزنم فقط نگاه میکنم که این گوشه های کارم سفت نشه. مجدد گره میزنم دوباره و نخم رو کات میکنم. حالا برای لبش میام از این بالا یه خونه میام پایین، میام اینجا به این شکل در میارم بیرون، نخ رو این بالا نگه میدارم. حالا 1 2 تا رو رد کنم کافیه، میام به این شکل میگیرم و میام پایین به این حالت و بعد از این پایین نخ رو میگیرم، سوزن رو از اینجا در میارم بیرون به این شکل. حالا میام از همین بالا نخ رو گره میزنم و نخم رو کات میکنم.
این قسمت پنهانش میکنم. حالا با استفاده از رژگونه یک کوچولو این قسمت ها رو با براش بهش شکل میدم، براش گونه میذارم. خب من رژگونه‌ش هم زدم. حالا برای مو هر رنگی که دوست دارید، حالا قهوه‌ای، طلایی، میام به این شکل یک حلقه جادویی یا ماجیک رینگ درست میکنم، یه تک زنجیره. حالا 6 تا پایه کوتاه داخلش میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. نخم رو میکشم، میام بسته میزنم، مارکر استفاده میکنم، به اولین گندمی به این شکل یک پایه یک کوتاه میبافم. 1 2 دوباره 1 2 افزایش داریم، داخل هر پایه 2 تا میبافیم و تعداد پایه های من به 12 تا میرسه. خب من 12 تا رو بافتم، مارکر رو بر میدارم، میام از اولی به این شکل میگیرم، یه بس میزنم و 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم. حالا میام اولین زنجیره رو رها میکنم، میام داخل زنجیره بعدی شروع میکنم به بافت پایه های متوسط روی 5 تا. پس 1 2 3 4 و 5. میرم روی بعدی، دوباره یه بس میزنم، دوباره 5 تا زنجیره 6 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6. اولی رو رها میکنم، میام داخل دومی، شروع میکنم به بافت پایه های متوسط یا ساده. 3 4 و 5. دوباره میرم روی گندمی بعدی بس میزنم و دوباره 1 2 3 4 5 6. دوباره میام به این شکل روی 5 تا میبافم، 4 تا باید ببافم، 1 2 3 4 تا به این شکل میبافم و بعد برمیگردم. خب ببینید دوستان، من 4 بار این حرکت رو انجام دادم، میام به بعدی به این شکل میگیرم و یک بس میزنم. حالا 8 تا دیگه ما اینجا گندمی داریم، 8 تا دیگه رو به این شکل میبافم. 12 تا زنجیره میزنم، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا. 12 تا زنجیره که زدم، اولی رو رها میکنم، میام داخل دومی و شروع میکنم به زدن پایه های متوسط. من الان باید 11 تا پایه متوسط ببافم. چرا؟ چون اون یه دونه اول رو رها کردم. پس به این ترتیب بافتم رو، پایه های متوسطم رو میبافم. حالا میام رو گندمی بعدی یک بس میزنم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دوباره اولی رو رها میکنم، میام داخل دومی. این کار رو 8 مرتبه تکرار میکنم از این بافت 12 تا زنجیره. پس انجام میدم، برمیگردم.
خب ببینید عزیزان، من الان 1 2 3 4 5 6 7 8 تا بافتم به این شکل و حالا میام به این قسمت یک بست میزنم، یه تک زنجیره و نخم رو کات میکنم. ببینید الان این مو به این شکل هدایت میشه. به این شکل باید روی سر عروسکم فیتش بکنم. میبینید؟ حالا پس میام این نخ که اینجا هست، از این قسمت میام این نخ رو در میارم بیرون و اینجا گره میزنم و حالا روی سر عروسک فیتش میکنم و با استفاده از چسب میچسبونم. خب ببینید دوستان، چسب زدم و با این سنجاق تگردا وصل کردم که این کامل بچسبه. حالا بریم دستش رو ببافیم. خب برای بافت دستش دوباره از رنگ خود صورتش استفاده میکنم و از یه مارکر میام باید یه جفت به این شکل ببافم. دوباره میام یک حلقه جادویی، میام یه تک زنجیره میزنم و 5 تا پایه کوتاه. پس با 5 تا پایه کوتاه زنجیرم رو پر میکنم. 2 3 4 و 5. نخ رو میکشم، دوباره میام از این قسمت ابتدایی میگیرم و 6 رج من به این شکل میبافم. این الان رج اول شد، این میشه رج 2. من دیگه بدون هیچ گونه اتصالی مارکر رو میذارم و شروع میکنم به رج 2. پس دوباره شروع میکنم. این شد اولی، دومی، سومی، چهارمی و پنجمی. میرسم به رج 3. دوباره مارکر رو بر میدارم، اولی، دوباره مارکر رو میذارم، این میشه دومی. به همین ترتیبی الان شد رج 3. 3 رج دیگه باید ببافم، یعنی در واقع 6 رج برای دستش من میبافم. 2 جفت میبافم، یه مقدار نخم رو اضافه تر میذارم برای دوخت به بدنه. خب برای بافت گل رز و برگش ما به این صورت عمل میکنیم. میام در ابتدای کار یه گره میزنم و 6 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6. اولی رو رد میکنم، میام روی دومی یه پایه کوتاه، روی بعدی 2 تا میبافم، 1 و 2. روی 3 تای بعدی روی هر کدوم 3 تا میبافم. ببینید 1 2، همونجا دوباره 3، یعنی 3 تا یه خونه رو میبافیم. دوباره میرم داخل بعدی، 1 2 3. میرم بعدی، 1 2 و 3. نخم رو میکشم، گل روزم تشکیل شد. حالا شروع میکنم به گره زدن. یه دور، 2 دور و 3 دور و حالا نخ رو کات میکنم. حالا به این شکل بچرخونمش، به این شکل گل رز من تشکیل میشه. پشتشو با چسب میچسبونم. حالا برای برگش من باید یک حلقه جادویی کوچیک ایجاد میکنم. حالا میام 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7.
میام داخل حلقه جادویی یک بست میزنم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میام یک بست میزنم داخل حلقه جادویی. نخم رو هم یکم میکشم. 1 2 3 4 5 6 7 میام این داخل و یک بست میزنم. الان شد 3 تا. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 میام همینجا دوباره یک بست میزنم. نخم رو میکشم و این قسمت رو دوباره شروع میکنم به زدن گره. دوبار و این هم 3 بار و بعد نخم رو قیچی میکنم. و حالا این گل رو داخلش قرار میدم. 7 تا باید به این شکل ببافیم. یه دونه رو به صورت تک میبافم. میخوام دست گل عروسکم بشه. پس این برگش فرق میکنه. میام یه گره میزنم و 6 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6. اولی که هیچی میام رو بعدی یک بست میزنم. میام رو بعدی یک بست میزنم. میام رو بعدی یک بست میزنم. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. دوباره میام همینجا یک بست میزنم. حالا میرم داخل زنجیره بعدی یک بست میزنم. زنجیره بعدی هم یک بست و به این شکل نخم رو میکشم. دوباره از پشت گره میزنم. یه دور، دو دور و 3 دور. به این حالت و این گل رز رو اینجا قرار میدم و این قسمت هم میشه ساقش. حالا من هنوز اینو نچسبوندم و این قسمت هم میشه ساقش. خب ببینید دوستان، با چسب چسبوندم دور تا دور این 6 تا. این وسط هم اون گل رز، این شد 7 تا. اون آخری که برگر رو بافتم هم دست گل شد براش و اینجا رو باز با سوزن تگر چسبوندم که کامل بچسبه. حالا بریم برای بافت روبانش. خب برای بافت روبان من میام یه گره میزنم و شروع میکنم به 30 تا زنجیره زدن. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا 30 تا. حالا میام اولی زنجیره رو کاری ندارم، میام روی دومی و شروع میکنم به زدن پایه های متوسط روی هر پایه. پس تا انتها به همین شکل بافت رو انجام میدم. به همین حالت. خب به انتهای کار رسیدم. یه تک زنجیره میزنم، نخم رو کاس میکنم. به این شکل و حالا میام از این قسمت دوباره یه چند دور گره میزنم. حالا میام به این شکل
بهش شکل میدم و حالا با استفاده از این نخ چند دور دورش میپیچم به این حالت و بعد نخ رو کات میکنم به این شکل و به این قسمت چون دوز چسبش نچسبیده میام روبان رو به این شکل میچسبونم و این به این حالت جمع میشه و میره داخل به این حالت.